بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و الصلاة و السلام علی حبیبی و مولای رسول الله و علی آله و صحبه و من والاه. سلام و صد سلام خدمت شما دوستان عزیزان و مهربانان بینندگان عزیز هر جای دنیا که هستید. موفق و شادکام و پیروز و شاد باشید و در پناه حق. امروز میخواییم از همت مرد مؤمن بگیم، از همت شما بگیم، از همت هر کسی که میخواد خودش باشه، از همت اون جوان مردی که خودشو شناخته، نیرویشو شناخته، خداشو شناخته، اون جوان مردی که میتونه از سنگ خارا هم آب بیاره بیرون. بله یادتون هست؟ میدونید که رو میگم؟ بله، عبدالله ابن ام مکتوم، پسردایی ام المؤمنین خدیجه. نابینایی بود بنده خدا، اومد پیش رسول خدا صلی الله علیه و سلم، میفرمایند که یا رسول الله من آدم نابینا، نمیتونم، خونم دوره تا مسجد، چطور بیام به مسجد برسم؟ اگه شما اجازه بدید من همین نمازمو تو خونم بخونم. اومدن به مسجد برای من خیلی سنگینه و خیلی سخته. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم ببینید میخواد آدمی که نمیتونم پیش پیامبر وجود نداره. نمیتونم دیگه چیه؟ مگه تو اونی نیستی که خدا تو را خلق کرده؟ پس نه کار نشد نداره. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم ازشون پرسیدن که آی عبدالله صدای اذان میشنوی؟ گفت بله یا رسول الله میشنوم. گفت فعجب، اگه صدای اذان میشنوی باید به اذانی که به تو میگه الله اکبر، حی علی الصلاة، حی علی الفلاح، بیا به روی رستگاری و به سوی نماز بیا، باید بهش بگی لبیک اومدم. نمیتونم چیه؟ همین عبدالله ابن ام مکتوم میدونید کی شد؟ این کسیه که دومین کسی که به مدینه منوره هجرت کرد. اولین کس مصعب ابن عمر بود، بعد از اون عبدالله ابن ام مکتوم دومین دعوتگر اسلام به مدینه منوره. عبدالله ابن مکتوم 13 بار پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم از مدینه خارج میشن. رهبریت مدینه رو، جانشینی پیامبر اکرم رو در زمان وجود آن ذات مبارک در مدینه کی به عهده داره؟ عبدالله ابن ام مکتوم. همین مرد نابینا، همین مرد نابیناست که قرآن اونو وصفش میکنه. عبس و تولا. ای پیامبر ما مواظب ابن ام مکتوم باش. عبس و تولا ان جاءه الاعمى. وقتی که اون نابینا اومد، کی بود نابینا اومد؟ همین ابن ام مکتوم. یاد بگیره شکست رو نمیشناسه و نه بلد نیست. کسی که میتونه بگه که من میتونم. همین عبدالله ابن مکتومه که ابن ام مکتومه که ما باید بهش افتخار کنیم. فارسی زبانا باید بهش افتخار کنن. چرا؟ چون که وقتی که مسلمونا اومدن برای فتح قادسیه ها، وقتی اومدن به فتح ایران، علمبردار در سال 15 هجری در زمان خلافت حضرت عمر ابن خطاب، پرچمدار مسلمونا کی بود؟ عبدالله ابن ام مکتوم نابینا. مردی که میخواست بگه که بله نابینا هستم اما میرم جهاد، نابینا هستم اما بهترین قارئ قرآن و حافظ قرآن خواهم بود. این مرد میدون عبدالله ابن ام مکتوم. آقا چی داره به ما میگه؟ میگه که من و شما هم میتونیم
در همت و آقایی مثل ایشون باشیم، از ایشون یاد بگیریم. عبدالله ابن ام مکتوم، ما امروز هم عبدالله ابن ام مکتوم ها داریم، شما هم میتونید اون باشید. بعد از یه میان برنامه واسه شما قصه یک عبدالله ابن مکتوم ویژه رو با امروزی هنوز خدا بهشون طول عمر بدند و همت، قصه اون مرد رو میگم. مردی که نابینا هست، مشلول است، فلجه و نابیناست، اما ببین چه کار میکنه. یه میان برنامه با هم داشته باشیم، برمیگردیم تا در مورد این آقا بگیم، این شخصی که مؤلف 24 کتاب هست. کیه؟ بعد از ما یک میان برنامه در خدمت شما خواهیم بود. رسال حق، منبر توحید و حقیقت. این است الله پروردگار راستین شما، بنابراین پس از حق چیزی جز گمراهی و ضلالت وجود ندارد. پس چگونه از حق روی گردان می شوید؟ بسم الله الرحمن الرحیم. با سلام مجدد گفتیم از همت بزرگ مردان و جوان مردان میگیم که چطور انسان میتونه خودشو بسازه. نه خیر، اگر بعضیا میگن که ما سماور جادویی نمیدونم فلان دستمون بگیریم و به هدف برسیم، امکان نداره. اگه میخوای بری غار علی بابا اونجا موفقیت رو به دست بیاری، این هم امکان نداره. غار علی بابا، سماور جادویی، اینا مال برنامه کودکه، مال گول زدن بچه های ماست. میخوایم به بچه هامون بگیم که امکان نداره به نتیجه برسیم مگر اینکه موفقیت از آسمون بباره. این نیست. همت شما مردان میتونه خیلی کار بکنه. بله، گفتیم که از شخصی میگیم که ابن ام مکتوم معاصر ماست و هنوز هم خداوند بهش به زندگیش برکت بده هست. و امروز من رفتم به فیسبوکش رو نگاه کردم، چهره منور و زیباش رو دیدم که چطور قرآن میخونه. بله، دکتر زکی عثمان. دکتر زکی عثمان در یک روستایی از روستاهای عقب مونده مصر در سال 1953، اول فوریه 1953 به دنیا اومد. ایشون در خانواده‌ای که 4 تا پسر توش بود و 3 تا دختر به دنیا اومد. خانواده بسیار ساده و بی آلایش. 2.5 سال بیشتر نداشت که بیمار شد. بر اثر این بیماری بسیار سخت بیناییشو از دست داد، جسمش فلج شد یک تکه گوشت نابینای فلج تو خونه افتاده. خب با این فرد که پزشکا همش گفتن که هیچ علاجی درمانی واسش نیست، چه میشه کرد؟ هیچ. بعضی از همسایا می اومدن میگفتن ما به مادرش میگفتن، به پدرش میگفتن دعا کنید که این هر چی زودتر بمیره. اصلا بهش نرسید. آسیاب جدیدی تو روستا درست کردن، بندازیدش تو آسیاب بمیره. هم این بمیره هم واسه شما بهتره، هم واسه خودش اینقدر زجر نکشه تو زندگیش. این بود عقل مردم و برداشتشون. پدر و مادر هم خب کاری از دستشون ساخته نیست، چیکارش کنن؟ در همون کوچیکی که از جوان مردای همسایه اومد گفت که من سعی میکنم قرآن یادش بدم. شروع کرد قرآن آموختن از این مرد با همت و در کوتاه مدت زکی ما حافظ قرآن شد. اما دیگه خب نه راه رفتنی بلده، نه حرکتی، نه هیچی. آرزو داشت که یک سخنران و یک امام مسجدی بشه و یک خطیب و یک استاد. اما خب چطوری؟ تنها رفیقش تو خونه قرآن بود و رادیو. مرتب رادیو گوش میکرد، برنامه‌های مفید. از همین رادیو ایشون خیلی از فرهنگ و اخلاق یاد گرفت، خیلی از ادب یاد گرفت، خیلی از اقتصاد و سیاست یاد گرفت. زبان انگلیسی رو از رادیو یاد گرفت. تا 16 سالگی در خونش زندانی بود و افتاده بود. بعد از 16 سال
گفت که باید من حرکت کنم و برم مدرسه. بردن ثبت نامش کردن مدرسه. وقتی که مدرسه دید که به این مرده که این جوون، این نوجوون با همت چطور خودشو ساخته، گفتن آقا این به اصطلاح باید بره راهنمایی درس بخونه. گذاشتنش کلاس اول راهنمایی. از صفر شروع کرد به اول راهنمایی خودش، با همت خودش. نوجوان 16 ساله ما سال اول راهنمایی رو شروع کرد. چطور میرفت مدرسه؟ شروع کرد میخزید، مثل مارمولکا میخزید، میرفت مدرسه، تو سردی تو گرمی، هی برو مدرسه و برو مدرسه و سختی رو تحمل کن. مثل مارمولک تو خیابونا راه میرفت و تو قاهره با خانواده‌اش اومدن قاهره، شروع کرد به راه رفتن تو سردی و تو گرمی و تو خاکا و تو گلا و تو بارونا و تو همه. خودت تصور کن چه حالی داشت این جوون. خودش میگه که 2 خاطره هیچ وقت از یادم نمیره. یه خاطره سرد زمستون بود و من تو همین بارونم باریده بود و من تو همین گل و ملا میرفتم به طرف اتوبوس. یا آقای اومد و منو از تو گلا کشید، لباساش کثیف شد، دستاش پر گل شد، منو کشید گذاشت توی اتوبوس. این خاطره هیچ وقت یادم نمیره. خاطره دوم، داشتم از دبیرستان می اومدم بیرون که یک خودت تصور کن چطور می اومد بیرون کور و داره مثل مارمولک تو خیابون راه میره. یه خانومی اومد منو بلندم کرد گذاشت تو تاکسی رسوند خونم. روز بعد دیدم که همون خانومه رو همون سر ساعت به اصطلاح تعطیلی ما جلوی در منتظر منو باز گرفت برد خونه. یه چند روز همین کارو کرد این خانومه و بعد به من گفت که پسرم اگر بخوای من حاضرم بهت نوشتن با دستگاه بریل که مال به اصطلاح نابیناها هست اونو بهت یاد بدم. بعدش اومد گفت که من حاضرم واسط کتابم بخونم که یاد بگیری، درساتو واسط بخونم تا یاد بگیری. اما زکی عثمان ما نمیخواست که سربار دیگران باشه. یه روز بعدش دیگه نیومد. تو به اصطلاح دبیرستان خودشو پنهان کرد تا اون خانمه ناامید شد و گذاشت رفت. این بود مرد با همت ما و شروع کرد به ساختن خودش و به آماده کردن خودش برای تحمل مسئولیت‌های بزرگ. مردم میگفتن که این خدا کنه که زودتر بمیره تا دردسری واسه خانواده‌اش نداشته باشه. خدا کنه که زودتر بمیره که خودش راحت بشه. ببین چقدر خودشو زحمت میندازه، چقدر خودشو عذاب کرده. اما اون خوشحال بود، شاد بود، چون که میخواست مایه افتخار خانواده‌اش بشه، مایه افتخار امتش. زکی عثمان ما دبیرستونش رو تموم کرد، رفت به دانشکده بینش اسلامی، شروع کرد به درس خوندن. ایشون مردم نمیتونن یه لیسانس بگیرن، ایشون 2 تا لیسانس گرفت. لیسانس در فرهنگ و ثقافت اسلامی و لیسانس در تفسیر قرآن کریم. بعد از اون شروع کرد به تدریس اینور اونور. همین فردی که مثل مارمولک را میره شروع کرد به اصطلاح تدریس و کار و بعدش شروع کرد به فوق لیسانس خوندن. رفت فوق لیسانسش رو هم تموم کرد. میخواست که بره دکترا هم. خب خیلی ها اومدن صدراش بشن. صدرا شدن اونا باعث شد که ایشون بیشتر زحمت بکشه و تونست دکترای خودش رو بگیره. پایان نامه فوق لیسانسش در مورد رشد اقتصاد اسلامی بود و پایان نامه دکتراش در تاریخچه دعوت اسلامی در قرن 16 هجری. این زکی عثمان ما اینطور تونست دکتراشو هم بگیره، استاد دانشگاه هم بشه. بعد از مدتی شد رئیس بخش فرهنگ و تمدن اسلامی در دانشگاه ازهر. بله، برنامه‌های رادیویی بسیار شاد و با همتی داره. قرآن خوندنش ملکوتی است. فقط صدای زیباشو بشنوی و همون کسی بود، همون نوجوان 5 ساله‌ای بود که چیکار میکرد؟ میومد تو خونش قرآن میخوند با صدای بزرگ، سخنرانی میکرد با صدای بلند. همسایه‌ها جمع میشدن، بعضی از همسایه‌ها میگفتن دیوونه شده، خل شده. بعضی میگفتن ماشاءالله ببین چه همتی داره. همین جوونی که نه دست و پا داره و نه
چشم. بدین صورت این مرد ثابت کرد که میتونه کسی باشه. ازدواج هم کرد و خانمی بسیار محترم و همراه و یار زندگیش بود که در مسیر زندگی کمکش میکرد و با ایشون بود. اون چی که باعث موفقیت این عزیز شد و باعث شد که ایشون 24 کتاب بنویسند، باعث شد که ایشون بر 17 کتاب و پایان نامه دکترا به اصطلاح استاد مشاورشون باشند. خب این همت والاشون بود و این مردونگیش و این بزرگواری و این صبر و استقامتش. اون چیزی که باعث موفقیت ایشون شد، اولین نیروی انگیزه بود. انگیزه داخلی، انگیزه میتونه انگیزه داخلی باشه، انگیزه‌ای باشه که از بیرون به شما تزریق میشه. مثلا انگیزه خارجی مثل همین برنامه خود ما. تو این برنامه الان شما داغ میشید، میگید که بله منم میتونم، من چنین خواهم کرد، من چون این انگیزه خارجی است. این چقدر قدرت داره؟ قدرت داره که شما رو حرکت بده. اما اگر شما خودت حرکت کردی نکردی، خب از دست من چی ساخته است؟ من که هر روز پیش شما نیستم. انگیزه خارجی اینقدر از تأثیر نداره که انگیزه داخلی. این مرد خودش با همت خودش میگفت که من میتونم، من باید بشم، من باید خطیب بشم، من باید سخنران بشم، من باید استاد باشم. حالا مردم چی میگن؟ مسخره میکنن، میخندن. خب بخندن، از من که چیزی کم نمیشه. خب حرف مردم رو نباید زیاد روش حساب کرد و نباید خودتو با حرف مردم کم بگیری و نباید روش زیاد حساب کنی. بله بعضیا هستن که با تشویق انسان رو جلو میندازن. خب اینان که همون گفتار شیرین پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم هست که فرمودند سخن نیکو صدقه است. سخن نیکو صدقه است. یعنی شما یک حرف زیبایی بزنی واسه اجره. چرا؟ چون شما نمیدونی پیامدش این چیه. دیشب یک قصه زیبایی میشنیدم که چی؟ یک استادی میگفت که من تو راه میرفتم، یهو یک جوونی اومد منو گرفت بوسید و سلام علیکم، بوس رو پیشونم، بوس رو سرم. بابا شما کی هستید؟ میگه استاد منو یادت نمیاد؟ گفتم نه والله من شما رو اصلا ندیدم. گفت من کلاس سوم ابتدایی بودم که شما به من گفتید که پسرم تو یک دکتر بسیار سرشناسی خواهی شد، متخصص میشی ها، بپا. من همون حرف شما رو گرفتم، اون باعث شد که من بخونم و زحمت بکشم. امروز من هستم به اصطلاح متخصص بیماری های چنین و چنان در فلان بیمارستان دارم کار میکنم و همیشه تو ذهنمه که همون جمله شما منو به اینجا رسون. بله یک انگیزه خارجی میتونه انسان رو کمک کنه، واسه همین باید تشویق کرد. اون کسی که همیشه تو سری میزنه میگه که تو نمیتونی، مرد که خرف، تو کجا میخوای برسی، توی دست و پا چلف میخوای چیکار کنی، بارا تو کار از دست تو ساخته نیست. اینجور افراد رو سعی کن ازش کنار بکشی، سعی کن اصلا به حرفاشون گوش ندی، سعی کن حرفاشون باعث بشن که شما تشویق بشید. همینا بودن که از زکی عثمان میخندیدن، مسخرش میکردن، الان میرن دستشو میبوسن، کنارش وای میسن، میگن یه عکسی با هم اجازه میدید استاد ما با شما یه عکسی بندازیم. همینایی که تو دیروز میگفتن که اینو بندازید توی این آسیا بمیره، بهتره واسه خودتون هم بهتره واسه، الان وقتی جایی میرن، همین پیرزن پیرمردا وقتی جایی میرن پوز میدن، میگن که ما از روستای استاد دکتر زکی عثمان هستیم. ببین وقتی شما خودتو به جایی برسونی، همینایی که دیروز مسخرت میکردن میان دست بوسید. همت خودت، صبر و مردانگی خودت. خب پس نباید به حرفای دیگران زیاد به میدان داد و خودمون رو بکشیم بالا و خوشبین باشیم. نگیم که ما از کاری از دست ما ساخته نیست. پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم میفرمایند تفاعلوا بالخیر تجدوه. خوشبین باشید، همیشه بگید که خیر میاد، خیر حتما خواهد اومد. وقتی شما بگید که میتونی، وقتی بگی نمیتونی هرگز نخواهی تونست. خب پس باید همت کرد و خود رو ساخت، خوشبینی و از همه چیز مهمتر حرکت. از تو حرکت، از خدا برکت و طاقت و نیرو گرفتن. زکی عثمان یکی از
نقطه های بسیار مهمی که باعث موفقیت ایشون شد اون طاقت و نیرویی که از قرآن میگرفت. قرآن حفظ کرد یادتون نره، از نماز میگرفت. خب نماز به اون نیرو میده. نماز اصلا برنامه زندگی ما رو به اصطلاح برنامه ریزی میکنه زندگی رو. خب 5 وقت نماز، سحرخیز بودن، نمیدونم آماده بودن. نماز یعنی چی؟ یعنی وضو همراهش باشه، سرحال شدن. و نماز یعنی چی؟ یعنی مختو فرش کردن، مختو تازه کردن. و این باعث موفقیت میشه، باعث پیروزی میشه. این یکی از به اصطلاح ویژگی های این مرد بود که تونست خودش رو به اینجا برسونه. من شما رو تنها میذارم که برید فیسبوک دکتر زکی عثمان رو ببینید و برید تو یوتیوب بگردید دنبال برنامه ها، صدای شیرین قرآنش رو گوش کنید. این مردی که مثل مارمولک خودش رو کشون با بدون چشم بالا آورد و امروز ما افتخار میکنیم که قصه شو واسه شما بگیم و شما رو به حرکت بندازیم. تا دیدار دیگه و قصه دیگه و پندهای دیگه و اندرزهای دیگه، همه شما عزیزان رو به خدای بزرگ میسپارم و برای همتون التماس دعا، شادکامی و موفقیت دارم. خدا یار و نگهدارتون باش. واسه منم دعا کنید. موفق و پیروز باشید.